یه خسته نباشید میگم خدمت همه موشیا، واقعا خسته نباشید. واقعا سر و کله زدن با بیمارها سخت، کم طاقتن. ولی یه سوالی ازتون دارم سلاطین، شما اینجوری که قیافه میگیرید میخوام بدونم مثلا تایم بیشتری که پیش دکتر هستید یا دارید کار میکنید قراره شما هم دکتر شید یا اتفاق خاصی قراره بیفته یا شما مدرک دکترا رو دادید به دکتر؟ چون ما میریم مثلا منشی اینجوری بفهمشون داده چی؟ میگم بفرمایید بشینین صداتون میکنم نوبتتون شد. خب این بیمار قطعا هر بیماری داشته باشه یه دور قطعا سلسله بولم میگیره، یه دور قطعا اعصابش هم اگه بیماریش عصبی باشه که تشدید میشه، اگر نباشه بیماری هم به بیماریاش اضافه میشه. بعد میره تو اتاق دکتر سلام عزیزم خوب چرا قیافه میگیرید بیشتر از دکتر؟ اصلا دکتر هم نباید قیافه بگیره، شما که هیچ. علت